بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. طبیعی است که در هنگام استفاده از کامپیوتر نیاز میشه که شما از ابزار مثل کیبورد یا ماوس استفاده کنید. و در ویدیو آموزشی میخوام یادتون بدم که کلیدهای کیبورد شما چی کار میکنه. خیلی خوب، شروع میکنیم با مورد استفاده از کلیدهای کیبورد. خیلی خوب، در بخش کیبورد شما دکمه های زیاده وجود داره. استاندارد کیبورد به این شکلی است، 110 کی از خود داره و ما شروع میکنیم از کلید اسکیپ که در کنار وجود داره. این کلید بخاطر رد کردن عملیات استفاده میشه، مثل که یک کدام دیالوگ باکس در روی اسکرین شما بیاید و بخواید بالای کنسل کلیک ماوس کنین، ماوس رو حرکت داده میتونید بالای کنسل. اما اسکیپ اگر فشار بدین مثل است که ردش کردین یا میخواین که کنسلش کنین. به این شکلی کلید دیگری که بعد از اسکیپ میاد کلید انتر است که تایید میشه. اسکیپ خو کنسل کردین اما انتر تایید میکنه، مثل که در رن باز رفتین به ورد نشته کردین و کلید انتر یا اوکی رو میخواین کلیک کنین. پس وقتی که انتر فشار بدین مثل است که کلیک ماوس بالای اوکی کردین، برنامه باز میشه و داخل برنامه های تایپی انتر کلید دیگری هم میشه، مثل که خط نو میخوام بیام. شما در آخر این خط ببینید یک علامت عمودی هست، این انزرشن پوینت میگم. این انزرشن پوینت در خط نو براتون و حال شما میتونید در خط نو چیز بنویسین. پس انتر کی کمکتون میکنه که در لاین نو بیاین. پس ببین خاطر ریترن کی هم میگم، هارد ریترن و سافت ریترن حتما شنیدین. پس ریترن کی هم انتر گفته میشه. بعد از انتر دیگه کپس لاکس ما داریم، کلید هایی که میخوان دائما بزرگ بنویسین. کپس لاک رو باید آن کنین. ببینید که کپس لاک بفرین آن نیست، در خود کیبورد دسته سلایت هم ببینید کپس آن نیست و کلیدها کوچک نشته میشه. اگه خواستین دائما کلان بنویسین کپس لاک آن میکنیم، چراغ کپس لاک آن میشه و کلیدهایی که شما از کورتی کیبورد استفاده میکنید همین که تایپ کنین کلش کپیتال نشته میشه. و بعد از این ما شما شیفت کی داریم و شیفت کی به خود موقتی است استفاده میشه، مثل که اگه شیفت بخوایم شیفت ای بنویسیم پس شیفت بگیرین، وقتی که آنش کردین در شیفت ببینید که کپیتال لتر نشه کردن میتون. تا وقتی که شیفت نگه داشتین، اگه شیفت گذاشتین پس خرد میشه، یعنی به خود موقتی از شیفت استفاده میشه. و شیفت نه تنها به خاطر کلیدها که بزرگ کوچک میگنه، سیمبولی که در کیبورد شما دارین اینها هم تغییر میخورن. سیمبولای مثل 1 2 3 و تا آخر علامت های سینگل کوتیشن، دات و کاما و سلش و بک سلش و اینا کلش در حالت تغییر است. یعنی اگه شما شیفت بگیرین شما سیمبول های دیگر استفاده کردن میتونه. و شما اگه در خود کیبورد هم ببینید دو سیمبول در بالا یک کلید هست، پس وقت استفاده داره که شما شیفت بگیرین و میتونه استفاده کنین. بعد از شیفت کی دیگه اسپیس بار هست که زیاد استفاده داره. اسپیس بار مسافت استفاده میشه، مثل که A مسافه B میخواستم بنویسم A اسپیس B، اما A B نشته کردیم. کلیک ماوس در بین A و B و اسپیس بار استفاده کردن میتونم. و در انگلیسی همچنان اگر میخوان کلمات جدا بسازین باید اسپیس بتین. This is a book, this space is space a space book باید نشته شد و اسپیس بار استفاده داره. اگر پایین تا اسپیس میخوام داخل حال تایپ استفاده کنم از تاب کی استفاده میکنم، مثل که نیم تاب فادر نیم. میخوام یک فرم جور کنم که خانه خالی باشه، پس نیم بعد از نیم کلیک ماوس قرار میدم و تاب کی استفاده میکنم پایین تا اسپیس درج میشه. و اگر هر چقدر تاب اضافه کنم مسافه های منظم و دور به دراز اجرا میشه. و در بعض اپلیکیشن ها حتی تنظیم کرده میتونن که تاب بعدی کجا بفته و استفاده داره. تاب کی استفاده دیگرش حرکت بعد گزینه ها است. از اوکی به کنسل میخوام برم، تاب کی استفاده میکنم در کنسل میه و باز تاب کی رو فشار میتونم به براوز میره. شما شیفت تاب هم استفاده کرده میتونن که برعکس حرکت کنه، پس تاب کی به خاطر حرکت است. دیگه ایرو کی هم به خاطر حرکت است و در اپلیکیشن اکسل اگر در بین سلول حرکت میکنن ایرو کیز هست و ایرو کیز کسی که گیم بازی میکنن ایرو کیز میشناسین و استفاده دارن. دیگه مودیفایر کیز هست و زیاد مودیفایر کیز استفاده کرده باشین، مثل کنترل و آلت است. و شارتکتی که خیلی زیاد مشهور است آلت F4 است که شما ویندوز شت داون میکنین، اپلیکیشن کلوز میکنین. پس کلید آلت زیاد استفاده داره، آلت F4 آلت F1 آلت F2 و زیاد شارتکات هست آلت M که شما استفاده دارین. و کنترل هم زیاد استفاده داره، کنترل S کنترل A کنترل B کنترل U کنترل Z. زیاد شارتکات هست که حتما در برنامه ورد اکسل حتی نوتپد بلد هستین و پرکتیس کردین. و کنترل S به مورد سیو استفاده میشه. دیگه فانکشن کیز هست، ولی وقتی که آلت F4 گفتیم خود F4 یکی از کلیدهای فانکشن کی هست و به خاطر کار خاص استفاده میشه، مثل که F1 به خاطر هلپ
F2 به خاطر رینیم است، F3 به خاطر فایند هست و F4 و Alt F4 به خاطر شات داون کلوز است، F5 ریفرش است. بعض اپلیکیشن NZ دیدن تایم هم کار میکنه و بالترتیب هر یکی شارتکت هایی هست که روی کامپیوترتان تاثیر داره. دیگه ویندو کی هست، علامت لوگوی ویندوز می، لوگوی ویندوز بعض کسا کیبورد 9 داره، لوگوی ویندوز 10 داره، ویندوز 11 داره. این چی کار میکنه؟ اگر این فشار بدین در روی کامپیوتر ما، اگر ما ویندو لوگو کی رو فشار بدم استارت منیو به ما و نظر ویندوز شما اگر 7 بود استارت منیو 7، اگر 10 بود 10، اگر 98 بود 98، هر ویندوزی که دارین استارت منیوش بهتون اگر ویندوز لوگو رو بگیرین. دیگه اپلیکیشن کیز هست. اپلیکیشن کیز مثل شارتکت منیو براتون میاره، مثل که سر هر آپشن یا فایل کلیک راست میکنین، پس اینجا شما اپلیکیشن منیو در سمت پایین و راست دارین. اگر دارید دوستا میخوایم کلیک راست ماوس کنم، پس اپلیکیشن کیز خود استفاده کرده میتونم. بعد از اپلیکیشن کیز میرسیم بالای Numeric Keypad و Numeric Keypad به خاطر نوشتن نمبر استفاده میشه. شما در است سلاید ببینید که Numeric Keypad آف است، پس نشون نمیشه. وقتی که آن بود شما میتونید 1 2 3 4 5 و 6 نشون کنید تا 9 البته. پس متوجه باشین که Numeric Keypad تن آن است یا آف است، با خاطر که تاثیر داره. اگر آف باشه شما دیگه 1 2 3 نشون کردن نمیتونید، بلکه حرکات مختلف اینجا انجام میشه. مثل اگر ما بیم یک فشار بدم این میشه، دو فشار بدم پایین میشه، شما کلید ها رو دیدین که تغییر خوردن. و اگر نیم لاک آن بود طبعا شما میتونین که نمبر بنویسین. پس در اکسل بودین وقت خاص نمبر بنویسین، حتما اول ببینین که نومریک نیم کی لاک آن است یا آف است. و بعد از اون دیگه ما شما داریم استت سلاید، داریم همین علامات ها، همین چراغا چیکار میکنن. همین چراغا نماینگر بعضی گپ هست. مثلا نیم لاک که است بخاطر نمبر لاک است. اگر چراغ کپس لاک آن بود پس شما کپیتال نشون میگیرین، و اگر اسکرول لاک آن بود شما در برنامه اکسل اسکرول کرده میدونین که اسکرول چی است، شما بعداً خواهد دیدین. و حال میرسیم بالای دیگه کلید ها که در کیبورد ما شما هست. ببینیم کدام کلید هست. دیگه کلید دیلیت هست، ولی شما یک مورد انتخاب کردین در هر برنامه که هستین دیلیت استفاده کنین، حذفش میکنه. در کامپیوتر خود اگر فایل گرفتین دیلیت افشار میتین، پس از بین بردن میتین. انزرت مثل که پست میکنن یا میارن، مثل که شفت انزرت مثل پست استفاده میشه، انزرت استفاده کنن که درج میشه یا پست میکنن یا میارن. کلید هوم در اول یا در نخست میره، مثل کنترل هوم افشار میتن، در شروع یک فایل رفتن میتونن، مثل که داخل فولدر هستین شروع یک فایل هوم افشار بتین. اگه داخل یک فایل هستین کنترل هوم در شروع یک فایل، و اگر هوم عادی افشار میتن در سر خط آمده میتونن، و کلید ان که در آخر خط، یعنی برعکس هوم کار میکنه. و داخل ام اس ورد پیج اپ و پیج داون از زیاد استفاده کرده باشین، پس میتونن حرکت صفحه پایین بین و صفحه بالا برین، یک اسکرین بالا یک اسکرین پایین. دکمه دیگه که زیاد مشهور است پرینت اسکرین است، ولی عکس از پنجره میگیرن از خود کامپیوتر، پرینت اسکرین افشار بتین گرفتن میتونن. دیگه اسکرول لاک است، ولی در اکسل هستین و ایریکی حرکت میتونن. اسکرول لاک اگه آن کردین پس متوجه هستین جایی که سلکت کردین و تغییر نمیخوره، اما اسکرین شما تغییر میخوره. دیگه دکمه پاز بریک است، بعض گیم ها هست اگه خواستین دیگه متوقف بتین و دفعتا پاز بریک استفاده کردن میتونین. و یک شارتکت دیگه ویندو پاز بریک مثل که سیستم انفورمیشن یا کامپیوتر پراپرتیز بتون میاره استفاده کردن میتونین ویندوز پاز بریک. خب این بود دیگه تقریبا همه کیبورد ها. اما ما یک چیز دیگه هم اینجا داریم در کیبورد های لپتاپ است، اون از فانکشن کی یا اف ان کی. و کجا هست فانکشن کی؟ یک دفعه ببینین خیلی مهم است. این فانکشن کی در قسمت پایین هست در بخش کیبورد. چی کار میکنه حالا ببینین. ما یک کم دیگه میرم نشون بدم اف ان کی و کم زومش کنیم که شما به دقت ببینید. بعضی کسا فرض مثال ساوند آن آف میکنین، ماوس ها انیبل دیسیبل میکنین، وای فای آن آف میکنین، پس اف ان کی رو باید بگیرین و بالای لپتاپ خود اون علامت ها ببینین. و نظر به هر کامپیوتر یا لپتاپی فرق میکنه. بعضی کسا میگه استاد ماوس کار نمیکنه، شما اف ان کی و علامت ماوس آن و آف فشار دادن، چون داله تایپ دستان اینجا میخوره و میشه که حرکت ماوس جای دیگه برای پس لاکش کردن میتونن. پس توجه به اف ان کی داشته باشین که کارهای خاصی میتونه انجام بده. خب بعضی کیبوردهای دیگه است که میدیا کی از خود داره، مثل که بک و فورورد استاپ و ایمیل و نوتپد و وردپد، حتی کلکولیتر از خود داره. پس ما از میدیا کی استفاده کردن میتونیم. اما در کیبوردهای عادی نمی باشه، بعضی کیبوردهای خصوصی اگه بخرین در بازار هست و میتونن از میدیا کی لذت ببرین استفاده کنین، حتی کاپی پیست با خود داره استفاده کردن میتونن. خب این بود همه کلیدهای کیبورد و امیدوار هستم که کلیدها را شناخته باشین
و بیشتر تایپ کنین که بیشتر بیاموزین. اما امیدوار هستم همه چیز که در اینجا فهمیدین یاد گرفتین مورد استفاده تان قرار بگیره. موفق باشین. تشکر.